خب معلوماتی که فعلا برای ما رسید از پایگاه خبری پامیر دیلی اطلاع می‌دهد که مقامات قدرتی تاجیکستان با سوی تظاهرگران در خوروغ آتش گشودند. به نوشته این پایگاه بر اثر این تیراندازی حداقل 5 نفر مجروح گردیده، 1 نفر کشته شده است. منبع همچنین می‌نویسد که اینترنت در خوروغ قطع کرده شده و علاقه با ساکنان غیر امکان می‌باشد. قبلا این پایگاه نوارهای مناقشه تظاهرگران با نظامیان نقاب‌پوش و در کوه‌ها مستقر شدن نیروهای نظامی را نشر کرده بودند. خب این یکتاش. انا میریم باز هم سراغ دیگرش. خب میتینگ در خوروغ پس از کشته شدن یک ساکن شاخدره، نظر رسمی دادستان ولایت مختار کوهستان بدخشان در خوروغ در نزد بینای حکومت ولایت مختار کوهستان بدخشان برخی از ساکنان شهر خوروغ و ناحیه‌های شغنان راشقلعه دست به نشان اعتراض زدند. همایش اعتراضی بر پای کشته شدن یک ساکن دهه تاودمی ناحیه راشقلعه گلبدین زیوبکوف ظهر امروز صورت گرفته است. بینای حکومت آمدند و از حکومت طلب دارند تا به نزد اعتراضگران برآید، اما با گفت منبع ما تکنون رئیس بدخشان علیشیر میرزان‌آباد به نزد اعتراضگران نبرآمده است و اعتراض همچون ادامه دارد. آمدند اما هستند به هوا تیر خالی کردند ولی موافق با پراکنده کردن اعتراضگران نشدند. این منبع ما میگوید که حالا راه به شهر خوروغ از همه سمت‌های نزدیک به 4 ساعت میشود که بسته است. در یکی از این ویدیوها که بامداد از نشرش خودداری کرد دیده می شود که یک گروه جوانان در نزد دروازه یک بینای دولتی در نزدیکی بینای حکومت ولایت مختار کوهستان بدخشان افسران میلیسه و امنیتی را لطوکوب میکنند. چون به نظر میرسد که 2 افسر امنیت که روز 25 میلیارد به بیمارستان ولایتی برده شدند در همین جا اسیر بودند. در ویدیو دیوم که نشر میکنیم دیده می شود که یک گروه مردم جسد کفنپیش رو روی دست برداشته از کوچه رفته ایستادند. طور خبر دادیم ساکنان تابوتی در دست در نهایت در نزد بینای حکومت ولایت مختار کوهستان بدخشان جمع شدند. آنها گفتند که این تابوت ساکنی بعد بازداشتش به طور مرموز هلاک شده شاخدره‌ای ناحیه راشقلعه گلبدین زیوبکوف است و از مقامات طلب دارند که تا گناهکاران مرگ او به جوابگری کشیده شوند. گلبدین زیوبکوف 29 سال داشت، از نفران پرنفوذ در منطقه شاخدره و از افراد نزدیک به امردین علاوتوف یکی از لیدران غیر رسمی بدخشان به شمار می‌رفت. او سالهای پیش در روسیه در مهاجرت کاری قرار داشت ولی بعد اخراجش از روسیه در شاخدره کار زندگی می‌کرد. اما دادستان کل تاجیکستان در یک اظهارات تنها زخمی شدن گلبدین زیوبکوف را تصدیق کرد و گفته است که روز 25 نوامبر ساعت 11:30 هنگام بر ضد کارمندان حفظ حقوق مقابلت مسلحانه نشان داده است تپانچه تمغه مکروف که غیر قانونی در اختیارش قرار داشت آتش گشود. در نتیجه آتش جوابی جنایتکار زخمدار گردید. سلام کنم با تمام مردم تاجیکستان می‌رسونم. مردم بخیزن که وضعیت مردم پامیر بهت وضعی نه. باید ما بخیزیم میرفتیم دوشنبه میکنیم نموندن بچهای امونسای کلاب نموندن گفتن بسیار صبر کنیم ما خدمت داخل امونسا ما خدمت تیار دیدیم که بریم دنقره را وصلیت کنیم خانه امیر را وصلیت کنیم یا که خرقان را وصلیت کنیم با مردم پامیر والله بالله از برای الله دوست امیدواریم دعوت کنیم این خیلی ویدیو ابرشن کنیم با مردم برسونیم که با میگیم که نمیبینن مردم اول شما رو نمیبینن ویدیو ابرشن کنیم ویدیو کنیم نمی سیکرت ویدیو کنیم پارتو تست پارتو که مردم ببینن وضعیتتون مردم تو موجیرو بخیزن موجیرو وضعیت بزه باید تاجیکستان کشته است مردم پامیر بوق هم دودستان بخیزن خیلی بیناموسی بعد نگیریم بخیزن بین برادرها از داخل بیزور هم میگم و بیزور ما همی خداش